الله متعال به انسان عجیب قوت تسخیر داد که مثل که حیوانات برش مسخر شده، اما انسان باید مسخر برای کی باشه؟ میبینی که همین انسان با وصفی که الله متعال چقدر احسان سرش کرده، میبینی که باز در قبر عاجزی میکنه، در سنگ عاجزی میکنه، در چوب عاجزی میکنه. از او خاطر بزرگترین جفا و بزرگترین گناه نویسته که حق الله را انسان ندانه، به انسان عاجزی نکنه، باز مبتلا به شرک شود، نعوذ بالله. حاجات و مشکلات خدا غیر از الله متعال طلب میکنه. الا ما یتلا علیکم، مگر او حیواناتی که تلاوت کرده میشه بالای شما، پشتی سر انشاءالله میایه 11 قسم محرمات الله متعال بالای ما و شما در اونجا یاد میکنه. این پشتی سر آمده رایسته. غیر محل صید، در حالی که شما حلال کنید داننده نباشه از صید شکاره و انتم حرم، شما در حالت احرام باشه. الله متعال امو حیواناتی که در دیگه اوقات بر انسان حلال است، وقتی که انسان در یکی از عبادات خاصی الله قرار میگیره، دونمو موقع امی چیزایی که قبلا بری تو حلال بود سری تو حرام میکنه. این همش جزء از آزمایش یا امتحان بزرگ الله هست. بنی اسرائیل هم مبتلا به این قسم امتحانات شده بود. ماهی سرش روز شنبه، اما روزهای دیگه برشان حلال بود، تنها روزهای شنبه را خودشان تعیین برای عبادت الله کرده بود. مناسب ای بود که چون در این روز عبادت و تعظیم الله را میکنه، با هیچ کسی تعارض نکنه، چون این فقط این روز اختصاص برای عبادت الله داده. حال دیگه اموری که خواهش نفس است او را کلش بگذاره. اما بنی اسرائیل مورد امتحان الله قرار گرفت. دیگر روزا ماهی با چشم دیده نمیشد، روز شنبه تورال بود که پرسان نکن. حیله ها ساختن به این خاطر که حکم الله متعال میده شود. توسط حیله نعوذ بالله شروع کردن به خوردن چیز. گیروی اینمی قسم حیله است برای خوردن سود، نعوذ بالله، که مردم میکنه. حیله اسقاط اینمی قسم حیله است که مال مردم به طریق باطل مردم میخوره. یک حیله را جور کرده. افسوس است که علما یک کمی سر در گریبان بکنه، از الله خود بترسه که آیا برای ما جایز است که یک تیم مالش به کدام سیستم بخورم؟ خیلی سخت است، بسیار سخت است. کسی که از سود میترسه، از عواقب وخیم سود و از اوی اعلانات بزرگی خیلی تهدید کننده قرآن کریم میترسه، گاهی اقدام به آن چیزی که یک شبه سود داشته باشه او را بخوره. ولی مردم این گپا را در نظر نمیگیره. ملاها برش را جور کرده، به جایزی گفته، به وفا گفته، مردم همه کمال در سود مبتلا کرده. همون خاطر است که هر قدر دستا را بالا میکنیم که یا الله مظلوم هستیم، یا الله مظلوم هستیم. افغانستان دیگه هم آزاد نمیشه. اینطور ظلم ها سر ما بیاید به خاطر که گوشت ما حرام، پوست ما حرام، نوشاک ما حرام، گپی ما حرام، کاری ما حرام. امروز شما نظر بندازید در دفترها و دوایر، در کار و بار، یقین بالله بکو حلال خور بسیار کم مردم پیدا شود. یک بخاری سود خواه قطش است. از همون خاطر دعاهای ما الله مستجاب نمیکنه. هیچ، هر قدر چقدر ظلم ها سر ما شده، چقدر سختی ها را تیر کردیم، باید امو دعای یتیم و بیوی ما، از معیوب ما، از مردمایی که مصیبت زده است، دمی آن واحد باید قبول میشد. اما علت چیست؟ علت است که ما اینطور شدیم. از آغاز انقلاب که شروع شد جهاد، ما دزدی را شروع کردیم، ولسوالی را چور کردیم، ولایت را چور کردیم که چیزی را میافتیم به نام غنیمت میبردیم. به عالم مراجعه نمیشد که غنیمت است یا نه. خانه خودم غنیمت میشه، او را خود در قبضه کرده بود، کافر است پیشت گرفته بود، پس تو آزاد کردی. غنیمت وقت گفته میشه که در ملک و دیار کافر مال از وارد جمع کنی، در زیر سلطه و قدرت بیاری، بعد از او هم تقسیم میشه، هر کس به خود نمیبره. این گپا را خوب بگذار. آلی خوب به نام یتیم و بیوه که چیزی آمد، مردم بلدینگ جور کرد و زد، مکمل این حالتا آمد سری ما. از همون خاطر دعا ما قبول نمیشه. منظوری میسته که الله مورد امتحان قرار میده مسلمان ها هم در حالت احرام خدا کنه از حج باشه یا عمره. یک جای خاصی را الله متعال زمان کسی که قصد بیت الله را میکنه باید آلی دیگه تدابیری بگیره که تعارض نکنه، جنگ جدل نکنه، در فضای امن میره. اسلام یکی از جمله درسای عظیمش امین است که اسلام است که امن میاره. دیدین که عقیده به الله متعال سبب میشه به یک پوشیدن لباس، یک مساوات همگانی سری کلگی تطبیق میشه. پاچام است همو پارچه سفید احرام هم میپوشه. اگر یک آدم غریبی بیچاره در کنجام است، همو پارچه را میپوشه، همو یک قسم اعمال انجام میده، سر کلگی تراش یا قیچی میکنه. اینطور نیست
پدری کس گفته نمیتونه که من مویای چی دارم بسیار زیبا دارم، سالا ایره قیچی نزدم آلی قیچی زده نمیتونم. نه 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 نه، مساوات این امیره میگه، همرنگی امیره میگه. در دنیا درس میده که اصل کل مسائل عدالت در اسلام است. زمانی که این کیفیت خاص به کسی نصیب میشه، امی شکاری که بری تو جایز بود پیش ازی بعد دیگه تو سری تو حرام میشه. صحابه کرام در زمانشان حتی آهوها در پیش خیمه هایشان می آمدن. مورد امتحان الله قرار گرفتم، الله کامیاب کرد شونه. هیچ کدامش نتانست که حالی را شکار بکنه، وگرنه آنقدر محبت با شکار صحابه داشت، بلکه کسب و کاری بعضی صحابه فقط شکار بود. لیکن وقتی که مورد امتحان الله متعال قرار گرفت، یاد امتحان کامیاب شدن. مثل بنی اسرائیل واره نبود، یا خودداری کردن. چرا؟ در حالت احرام شکار کردن نمیتونن. البته مراد از شکار خشک است. چرا؟ شکار دریا را پشت سر آیت میاد که شکار دریا برای حجاج مکمل حلال است، یعنی آن چیزی که در دریاست او را میتونن و بخورند و شکار کنند. ان الله یحکم ما یرید. چرا الله بعضی چیزا را حلال و بعضی را حرام، بعضی را منع و بعضی را اجازه میده؟ این کاری کیست؟ بس خدا تسلیم به الله که ان الله یحکم فیصله میکنه ما یرید، چیزی را که الله اراده بکنه. خب ما میدانیم که الله اراده خیر میکنه. چرا؟ حکیم است. هیچ وقت هیچ حکمش بدون حکمت و مصلحت نیست، وگرنه به انسان هیچ ضرورت نیست، هیچ حق نداره که سوال بکنه که چرا را در احکام الله متعال کسی گفته نمیتونه. از همون خاطر کسی که این سوالات میکنه که چرا نماز صبح 2 رکعت فرض است 2 سنت، پیشین چرا اینطور است، سنت چرا پیش از فرض خوانده میشه، چرا پر خوانده میشه، چرا؟ بعضی آخوندا سوالای نکته هایی از خود کشیده مردم در سوالا متوجه میسازه. این گپا غلط است، از خود کسی فلسفه را بیان نمیتونه. این احکام الله است، الله مقرر کرده. عایشه رضی الله عنها را یک زن از عراق آمده بود، سوال کرد که چرا زنا چیست نماز قضا نمیاره، روزه را قضا میاره. اول از پیش سوال کرد احروریت انت، تو حروری هستی؟ یعنی از جای حروراستی؟ حرورا مردم نمیتون منطقه کرمپال بی موجب سوال کننده پشتی فلسفه گشتن کرمپالی. از او خاطر برش گفت که تو از او جستی که سوالا را میکنی؟ دیگه فلسفه را نگفت. ها کذا امرنا رسول الله صلی الله علیه و اینمی قسم پیغمبر امر کرد. اولی این سوال است. مردم کلمه طیبه خود توحید یاد نداره، این بدبختا دشمنای دین اینطور سوالا را میکنه که چرا نماز شام 5 رکعت است، چرا این پر خوانده میشه این خالی خوانده میشه، چرا تو را چی که چرا پشتی چرا نگه، چرا وتر در رمضان پر خوانده میشه خط جماعت خوانده میشه، چرا پشتی چرا نگرد گه بزی بزن عقیده تا جور کرده یا نه. مسائل دین پرسان که ما مورد ضرورت است. تو پشت ازی نگشته ای. این ملاهای بدبخت یک تعدادی نمیتونه سوالا را پیش میکنه، یک تعداد دیگه از ملحدین امروز برای غرب کار میکنه، سوالای بی مورد. وقتی شاگردار از مردم ازای میکنه که آدم علیه السلام کی بس نکرد، قربانی آبیل کی خورد، این سوالا را میکنه. این غلط گپ است، نادرست است. انسان وقت خود ازای نکنه. سوالای نیست که به درد ما بخوره. قرآن کریم از او خاطر ان الله یحکم ما یرید، الله فیصله میکنه چیزی را که الله اراده کنه. گفته نمیتون نماز صبح 2 رکعت فرض کرده پیشینه 4 خلاص الله کرده، یعنی تو حکمش است، این حلال کرده این حرام. چرا نمیگیم؟ این چرا گفتن معنای از این داره که نعوذ بالله ما مکمل بنده الله نیستم. اگر عقلم پذیرفت قبول میکنم، اگر نپذیرفت نه. عقلی تو چیست؟ چقدر چیزا درک کرده میتونه و چقدر پیشرفت داره عقلی تو، چقدر کامیاب است عقلی تو. خو بند چیست؟ مغلوب شهوت، عقل تو مغلوب غضب، عقل تو مغلوب وهم، عقل تو متاثر از ما حول محیط. عقل بیچاره تو خو قرار زانو زده در پیش دیگه چیزا. تو چی سری عقل خود اتکا کرده رو استی سوالا را میکنیم. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، لا تحلوا شعائر الله، شما حلال ندانید یعنی بی حرمتی نکنید شعائر الله، آن چیزی که نشانه های دین الله احکام الله شمرده میشه. نه، کدام چیزی که در عرف علامه اسلام شمرده میشه ایره به نام شعائر الله میگه. نماز از جمله شعائر الله است، علامه اسلام است. آذان از جمله شعائر الله است. ختنه کردن اطفال از جمله شعائر الله است. ریش ماندن از جمله شعائر الله است. مساجد از جمله شعائر الله است. مراسم حج مکمل ای از جمله شعائر الله است. خلاصه تمام واجبات الله متعال ماموراتش از جمله شعائر الله است
که انسان او را مراعات بکنه، بی حرمتیش نکنه. از او خاطر شعائر گاهی به اعتبار مکان می باشه، گاهی به اعتبار زمان می باشه، گاهی به اعتبار افعال می باشه، گاهی به اعتبار ذوات می باشه. شعائری که به اعتبار مکان است، مثلا چیستا خودی بیت الله، مقام ابراهیم، صفا و مروه، کوی عرفات، مزدلفه، منا، این مقاماتی است که از جمله شعائر الله است. کی است که حال ما را اداره کنه واقعا که ما تعاون به بر و تقوا بکنیم، از اسم عدوان دست بکشیم؟ واقعا کی است؟ الله متعال دیگه ما را نمیگه که نیرو ساخته شوه، کمیته ساخته شوه، مردم مراقبت کنه. فقط واتقوا الله، از الله بترسی. الله را میشناسی، هر وقت هر جای در هر موقع خطتان است. یک روپه تعاون میکنی یا نه؟ تبلیغات میکنی یا بگوی تخریبات میکنی؟ کدام رقم میکنی؟ به الله معلوم است. هر کس اینطور نیست. یک معامله پیدا میشه چی میکنی؟ ان الله شدید العقاب، یقینا الله متعال سخت عذاب دهنده است. سعی کنه که از الله بترسه، نکنه که کارهای خیر مانع باشه، تخریب کننده باشه و گناه ها را نعوذ بالله ترویج دهنده و قوت دهنده باشه. امروز مردم ما چی میکنه؟ شبکه ها چی میکنه؟ تلویزیون ها چی میکنه؟ کدام کار است؟ حرمت علیکم المیتة و الدم و لحم الخنزیر، حرام کرده شده. حرام اصولی میگه، در کل ادیان همی 4 چیز حرام بوده، چون که در زمان جاهلیت این چیزها را و حلال میگفتن. الله متعال 4 چیز ذکر میکنه، وگرنه از جمله محرمات دیگه چیزام است. حرمت علیکم المیتة، حرام کرده شده بالای شما مرداری، یعنی خوردن مرداری. کدام حیواناتی که ضرورت به ذبح داره و ذبح نشوه، بموره به مرگ خود یا همونطور. و الدم، و حرام کرده شده بالای شما خون، مراد از خون مسفوح روان است. و لحم الخنزیر، گوشت خنزیر. و ما آن چیزی که اوهلا آواز بلند کرده شود لغیر الله، بغیر الله، بهی بالای او چیز. و المنخنقه، حیوانی که خفه شده باشه. و الموقوذه، حیوانی که زده شده باشه، خطی سنگ چوب. و المتردیه، حیوانی که سقوط کرده باشه از جای بلند. و النتیحه، حیوانی که زده شده باشه توسط شاخ حیوان دیگه زده باشه. و ما اکل السبع، آن چیزی را که درنده ها خورده، الا ما زکیتم، مگر او حیوانی که شما قدرت پیدا کردی حلال کردیشه، قبل از نفس برآمدن شما ذبح کردی، باز پروا نداره. و ما ذبح علی النصب، آن چیزی که ذبح کرده شده علی النصب، بالای سنگایی که به نام بود در گردوبر کعبه بود. و ان تستقسموا بالازلام، که شما تقسیم کنی قسمت خدا بخواه بالازلام، توسط تیرها. ذالکم فسق، تمام راها، ای تمام کارهایی که پیش دیر شده که محرمات است. چی است؟ فسق، برآمدن از دین است. الیوم یئس الذین، امروز ناامید شده از شما کسانی که کفر و کافر هستند. من دینکم، از دین شما، از مغلوب شدن و محو شدن، بالکل یا مایوس شدن، یا یکی پس شما رجوع بکنی به دین از او یا مایوس شدن. فلا تخشوهم، پس شما نترسی از این مردم، وخشونی، از ما بترسی، مخالفت احکام مرا نکنه. الیوم اکملت لکم، حالا یا امروز کامل کردم برای شما دین شما را. و اتممتم، تمام کردم، علیکم برای شما نعمتی، نعمت خدا. و رضیت لکم الاسلام دینا، خوش کردم برای شما اسلام از حیثیت آیین و نظام. فمن استر، کسی که ناچار میشه، فی مخمصتین، در گرسنگی، غیر متجانف لاسم، که مایل به گناه نباشه. فإن الله غفور رحیم، یقینا الله متعال مهربان ذات است، رحم کننده است. در اینجا الله محرمات اصولی یا اساسی را که در تاریخ سابقه حرام بوده، او را الله متعال ذکر میکنه. حرمت علیکم المیتة، حرام کرده شده برای شما مرداری. مرداری او را میگه کدام چیزی که واجب ذبح باشه که حلال کرده میشه، او حرام شده. گوشتی از دو سر شما حرام است. چرا مرداری حرام است؟ برای ما خود پیشتر گفتیم که الله حکیم ذات است. چیزی را که حرام کرده حتما ضرر انسان دو است، و چیزی را که حلال کرده دو نفع انسان است. ما ضرورت به این نداریم که فلسفه از را پیدا کنیم و بگوییم که به این خاطر حرام شده. اما دنیای کفر در صدد این گپا است. اسلام که کدام چیزا را امر کرده و کدام چیزایی را منع کرده، یا در صددش است که فلسفه یا حکمتش بکشه. در مورد مرداری تحقیق کردن، دیدن که میکروب و جراثیم همیشه تلاش داره که خود در خون برسانه. چرا؟ خون عبارت از او موادی است که در کل بدن انسان جریان داره.
و میکروب میخواد در خون خود برسانه که در کل بدن انسان تسلط پیدا بکنه و بدن انسان مریض بسازه. زمانی که ذبح نمیشه حیوان، خون اموک قسم در درون انمی حیوان باقی میمانه، پس کل میکروبا در اونجا باقی میمانه. زمانی که از گوشتی از کسی تناول میکنه، این مکمل چی میباشه؟ نعوذ بالله جراثیم و میکروب میباشه. ما ضرورت به این گپا نداریم، چرا که الله متعال حکیم و علیم ذات است، راز ازیره میدانه که چقدر چیست ضرر در وجود داره، از این خاطر حرام کرده. خمرداری هر حیوانی که ذبح نشوه و قابل ذبح باشه، این را به نام مرداری یاد میکنه. اما دو مرداری ها بدون ذبح برای ما حلال است، یکی ملخ و یکی ماهی. در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما این را بیان کرده که برای شما حلال است. و دم و خونم به خاطر حرام است که گفتیم مرکز تجمع میکروب و جراثیم است، از او خاطر چیست خصوصا خونی که روان باشه. البته خونی که روان نباشه، مثل که در جگر ما و شما خونی بسته داریم، اون حلال است. یا گوشتی که خون چسبیده، ولو که کسی اگر گوشت نشویه در دیگه مو تور پرته، این هم درست است، جایز است، خوردنش این حرام نیست. البته در جمله خون در اینجا که بر ما چی کرده، اینمی خونی که در جگر و ایگه پاس حلال است. این را خو الله متعال در قرآن میگه که خون حرام است. خب در جامعه ما مردم خونای قربانی را وقتی که حیوان قربانی را ذبح میکنه، تا آلی را هم در بسیاری دیهاتا و مجامع اینمی گپ بالکل رواج داره، این را ثواب میدانن. خون قربانی را در وقت ذبح میگیرن، بازو را پخته میکنن. یکی از دوستا در خانه کسی رفته بود، خونه برش آورده. این برش گفتی چیست؟ گفتی خون. از کجا کردی؟ گفت در وقت ذبح گرفتیم. این خو حرام است. چی میگی تو؟ ما سالا این را خوردیم، این خو ثواب داره، تو میگی حرام است. این بچه یک کمی سنش کام بوده، چی کرده که نه شما این میتور برآمده گپای جدید میزنی، من تو را نماندنی نیستم، پیش مولا میبرم. تا از خانه گرفته بیچاره را پیش مولا میبره. پیش مولا که میره، مولا را میگه که چطور است؟ این مولا هیچ چیز نمیگه. این بچه برش میگه که وای آیت قرآن است، صراحتا او مولا صاحب سوره مائده است، آیت برش چی میکنه؟ امیر تو ترجمه کن. که ترجمه میکنه حرمت علیکم المیتة، خود چی مانا؟ حرام کرده شده بالای شما مرداری و دم و خون. کدام خون از مولا صاحب؟ والله خو حرام است. هم مرتکه برش میگه که او مولا صاحب آلی پارسالم تو مولا بودی، از امی گپی ما خبر بودی، چرا نگفتی ما را که حرام است؟ والله ما خبر نبودم. چطور مولاست؟ اینی طور وطن ما داریم، مولا داریم، لیکن از خونی که بگوه ایره نه، ما با چشم سر خود دیدم که خونی قربانی را گرفته خورد بودم. در اون وقت کتابا هم نخوانده بودم، بسیار خورد بودم که قربانی ذبح همه شد، خونیشه در ظرف گرفتن. این را خود خوردن خود چی میکنی؟ انواع توتکه های دیگر را ما چون بسته کرده که خون ما چون در چی داده شو، که در حیوان داده شو، که در فلان داده شو، گپای دیگر را وابسته به این ساخته. ات رسومات جاهلیت در این وطن ریشه گرفته که پرسان نکن. خیلی از این ملت چی گله کنیم که سالا آن چیزی که حرام اصولی است در کل ادیان و آیت قرآن صراحتا اعلان کرده، یک جای نه 3-4 جایی آیت می آید حرام. ایره مردم خورده رایست. هر چی طور کنیم؟ این وطن چطور است؟ مردم چقدر در تاریکی زندگی کرده؟ سخت است. و لحم الخنزیر، گوشت خنزیر هم چیست؟ حرام کرده شده. چرا؟ گوشت خنزیر حرام است، قرآن گفته خلاص. در زمان طالبا یکی از دوستا آمد، ما گفتم خیرت است، چطور آمدی؟ گفت والا آمدم اینجا آلمانی است، در وقت مؤسسه خیریه کار بکرد. گفت برای من گفت که من مطالعه اسلام کردم، همه مسائلش تقریبا ما قناعت کردم، لیکن یک موضوع را قناعت ندارم. امی خنزیر خوب گوشت داره، چاق است، این چرا اسلام حرام کرده؟